سلام، مهسا رضایی هستم و با یه تمرین جدید کراسفیت برگشتم. تمرین امروز به یه جفت دمبل نیاز داره و یکم حرکات مهارتی هم چاشنی شده که اگه نمیتونی انجام بدی کلی حرکات جایگزین دیگه بهت معرفی میکنم. پس میریم که اول با هم دیگه گرم کنیم و بعد تمرین اصلی رو شروع کنیم. پس بزن که بریم. واسه تمرین گرم کردنیمونم به یه جفت دمبل و یه کش مینی لوپ احتیاج داریم که اگه کش نداری مشکلی نیست و بدون کش هم میتونی انجامشون بدی. دمبلت هم بهتره که یه دمبل سبکتر از دمبلی که تو تمرین اصلی استفاده میکنی باشه. اگه دمبل سبک نداری میتونی از دو تا بطری آب معدنی که با شن پر شدن هم استفاده کنی. تا میریم که گرم کردنمون رو شروع کنیم یادت نره که ویدیو رو لایک کنی و منو هم سابسکرایب داشته باشی. قبل از شروع تمرین اول میخوام که مچ دستامونو بکشیم. اینجوری که آرنجت صاف باشه و با اون یکی دستت کف دستتو به سمت پایین میکشی و واسه 10 ثانیه نگه میداری. بعد همین کار رو واسه دست مخالفم تکرار میکنیم. حالا کش مینی لوپ رو بر میداریم و دور مچ پامون میندازیم. فاصله بین پاها اندازه‌ای باشه که بهت حس راحتی بده. اگه مینی لوپ نداری هم میتونی بدون کش انجامش بدی. سینه رو باز میکنی و بیرون میدی و بعد شروع میکنیم به اسکوات زدن، اما پایین رفتن حرکت رو برای 5 ثانیه طول میدی. توی این تمرین تمرکزمون رو میذاریم رو باز کردن زانو از لگن. یعنی دقت کن که همینطور که داری میشینی استخون رون پات به بیرون بچرخه که در نتیجه زانوها تو راستای پنجه ها باز میشن. برای 10 تکرار این حرکت رو اجرا کن. به عنوان حرکت دوم دمبلا رو بر میداریم و از لگن به جلو خم میشیم. بازوها رو بالا میاریم و بالا نگه میداریم و بعد از آرنج اونا رو باز و بسته میکنیم. دقت کن که موقع اجرای این حرکت بازو پایین نیفته و درگیری عضله پشت بازو تو حس کنی و برای 10 تکرار این حرکت رو اجرا کن. من توی گرم کردن از یه جفت دمبل 5 کیلویی استفاده کردم. و تو حرکت سوم باید برای 10 ثانیه کنار دیوار هند استند بزنیم. اگه نمیتونی اجراش کنی به جاش تو حالت پایک پوشاپ برای 10 ثانیه نگه دار. اگه بازم این حرکت واسات سخت بود برای 20 ثانیه تو حالت پلنک روی کف دستات بیست. یک راند تموم شد و حالا باید همه این حرکات رو برای 2 تا راند دیگه تکرار کنیم. پس دوباره با اسکوات شروع میکنیم.
بازو دمبل رو میزنید. در آخرم 10 ثانیه کنار دیوار هندستن نگه میداریم یا حرکت جایگزین رو میزنیم. سراغ راند آخر میریم. پس دوباره با اسکوات شروع میکنیم. خوش بازو دمبل رو میزنیم. آخرم 10 ثانیه کنار دیوار هندستن نگه میداریم یا حرکت جایگزین رو میزنیم. خب تا یه نفس میکشی بریم که توضیحات تمرین اصلی رو بشنویم. تمرین اصلی از دو تا امرپ 8 دقیقه‌ای تشکیل میشه که دو بار تکرارشون میکنیم. تو 8 دقیقه اول 6 تا اسنچ با دو تا دمبل از حالت آویزون، بعد 9 تا هندستند پوشاپ و 12 تکرار پرس سینه میزنیم و اینجوری یک راند رو اجرا کردیم. این حرکات رو برای اجرای بیشترین راند ممکن ادامه میدیم تا 8 دقیقمون تموم بشه. بعدش 1 دقیقه استراحت میکنیم و تو 8 دقیقه دوم 6 تکرار پشت بازو دیپ، 12 تکرار فرانت اسکوات و 18 تکرار سیت اپ یا همون دراز نشست رو انجام میدیم و دوباره برای اجرای بیشترین راند ممکن ادامه میدیم تا 8 دقیقمون تموم بشه. بازم بعدش 1 دقیقه استراحت میکنیم و دوباره از اول این دوتا 8 دقیقه رو تکرار میکنیم. توی این تمرین فقط به دوتا دمبل نیاز داری و در صورت بلد نبودن یه مهارت یا نداشتن هر امکاناتی حرکات جایگزین بهت معرفی میشه. بیا بیشتر طولش ندیم و بریم که تمرین رو شروع کنیم. خب 10 ثانیه وقت داریم که آماده شروع 8 دقیقه اول بشیم. Thank you.
با حرکت هنگ دابل دمبل اسنچ شروع میکنیم. دابل دمبل که یعنی با دو تا دمبل انجامش میدیم و هنگ یعنی دمبل ها نباید به زمین بخورن و از حالت آویزون اون رو بالای سرمون میبریم و دستا تا کنار گوش عقب میرن و صاف میشن که یک تکرارمون حساب بشه و باید برای 6 تکرار اجراش کنیم. بعدش سراغ هندستن پوشاپ میریم، یعنی در حالت بالانس کنار دیوار شنا میزنیم و آرنجمون باید صاف بشن که یک تکرارمون حساب بشه و 9 تکرار اجرا میکنیم. اگه این حرکت برات سخته جلوتر بهت کلی حرکات جایگزین دیگه معرفی میکنم، اما اگه دوست داری این حرکت رو یاد بگیری آموزشش رو واسه درست کردم که میتونی قدم به قدم جلو بری تا بتونی این حرکت رو بزنی. حالا باید 12 تکرار پرس سینه اجرا کنیم و دمبل باید به سینه ها بخوره که یه تکرارمون حساب بشه. همینطور برای داشتن استایل بهتر کف پا یکم عقب تر از زانوها باشه و کمرم یکم قوس داشته باشه که سینه بالاتر بیاد. آموزش کامل این حرکت رو هم واسه درست کردم که میتونی تماشاش کنی. توی این حرکت دقت کن که کمرت صاف باشه و ضربه لگن یکی از اصلی ترین کارا رو انجام میده و از ضربه لگنت برای بالای سر بردن دمبلا استفاده کن. همینطور اگه دمبلا نستی که خودت بالا بیان و خیلی از بدنت دور نشن میتونه اجرای حرکت واسط راحت تر کنه. اگه مهارت اجرای هندستن پوشاپ رو داری فقط زورت کمه، میتونی از چند تا بالش زیر سرت استفاده کنی که دامنه حرکتت کم بشه و حرکت آسون تر بشه. اما اگه مهارتش رو نداری اما زورت خوبه، این حرکت رو با باکس اجرا کن و دوباره با توجه به قدرتی که داری میتونی دامنه حرکتت رو کم و زیاد کنی. اجرای پرس سینه اگه نیمکتی نداری که روش پرس سینه بزنی میتونی رو زمین دراز بکشی. اگه حرکت های جایگزین قبلی که بهت گفتم برات سخته میتونی حرکت پایت پوشاپ رو اجرا کنی و تو این حالت شنا بزنی. یا حتی میتونیم ساده ترش کنیم، از حالت ایستاده با دستات پایین بیا و یه تکرار شنا اجرا کن و دوباره با حالت ایستاده برگرد و برای 9 تکرار اجراش کن. اگه هم اصلا نمیتونی شنا بزنی به جای شنا یه بار شونه سمت چپ و یه بار راست رو با دست مخالفت لمس کن و دوباره به حالت ایستاده برگرد. هر جایی که نیاز داشتی حتی بین تکرارات مثلا تو پرس سینه یا هندستن پوشاپ یا دمبل اسنچ میتونی استراحت کنی و مجبور نیستی که همه رو پشت سر هم انجام بدی. اما هرچی بتونی کمتر استراحت کنی پس رانده بیشتری رو اجرا میکنی و رکوردت هم بهتر میشه. چون من مجبور شدم این تمرین رو تو روزی که باید استراحت کنم انجام بدم با دمبل 10 کیلویی اجراش کردم که فشار کمتری بیارم. اما دمبل پیشنهادی در سطح مسابقات برای خانم های حرفه‌ای 15 کیلوگرم و آقایون 22.5 کیلوگرم هست. برای افراد متوسط خانم ها 12.5 کیلوگرم و آقایون 15 کیلوگرم و برای افراد مبتدی خانم ها 10 کیلوگرم و آقایون 12.5 کیلوگرم هست. اما شما میتونی با توجه به سطح آمادگی جسمانی خودت دمبل سبکتری رو انتخاب کنی. خب توضیحات لازم برای 8 دقیقه اول تمرین رو گفتم و از اینجا به بعد خود تمرین رو میبینیم.
ثانیه آخره، واسه زدن یه تکرار بیشتر تلاش کن. استراحت. حالا یک دقیقه استراحت میکنیم که برای 8 دقیقه دوم که حرکات متفاوتی داره آماده بشیم. من تونستم توی این 8 دقیقه 5 راند رو تموم کنم و از راند 6م 6 تکرار دمبل اسنچم رو بزنم. حالا باید سعی کنم تا سری دومی که قراره همین 8 دقیقه رو تکرار کنم حداقل بتونم به رکورد خودم برسم. خوب نفس بکش و اگه میخوای یکم هم آب بخور که باید آماده پارت دوم بشیم. هوا گرمه و منم دستام خیلی عرق میکنه، واسه همین از پودر منیزیم استفاده میکنم که دستام کم تر لیز بخوره. کم کم آماده شروع تمرین میشیم. با حرکت دیپ پارالل شروع میکنیم که باید تا حدود 90 درجه پایین بریم و موقع بالا اومدن هم آرنجمون رو کامل صاف کنیم که یه تکرارمون شمارده بشه و 6 تکرار اجرا میکنیم. اگه به میله های پارالل دسترسی نداری جلوتر بهت حرکات جایگزین معرفی میکنم. برای حرکت دوم باید با دمبلا 12 تکرار فرانت اسکوات اجرا کنیم. من یکم هیپ ایمپینجمنت داشتم و به خاطر همین تا حدود 90 درجه نشستم، اما در صورت توانایی باید بیشتر از 90 درجه بشینیم که یه تکرارمون شمرده بشه. اگر براتون سخته میتونید مثل من تا حدود 90 درجه بشینید. و در آخر باید 18 تکرار دراز و نشست اجرا کنیم. اینجوری که کف پا رو به هم دیگه میچسبونیم و با هر بار بلند شدن پاشنه پامون رو لمس میکنیم که یه تکرارمون شمرده بشه. اگه اجرای این حرکت برات سخته میتونی به جاش 18 تکرار کرانچ 90 درجه اجرا کنیم.
پارالل داری اما زورش رو نداری، میتونی دیپ پارالل رو با یه بند اجرا کنی و ضخامت بند رو با توجه به قدرت خودت انتخاب کنی. یادت باشه همونطور که تو گرم کردن تمرین کردی، موقع اسکوات نشستن چرخش استخون و لگن داشته باشی و زانوهات به بیرون باز بشن. به داخل رفتن زانوها موقع اسکوات زدن میتونه واسه سلامت زانوت مضر باشه. اگه هم میله پارالل نداری میتونی این حرکت رو با یه صندلی اجرا کنی. یادت باشه اگه کف پاهات زمین باشه و زانوت خم باشه حرکت ساده تر میشه، و اگه پاهات رو صاف کنی و فقط پاشنه پات روی زمین باشه حرکت سخت تر میشه. اما در هر دو روش پاستنت باید نزدیک به صندلی بمونه و اگه از صندلی دور شدی یعنی داری حرکت رو اشتباه اجرا میکنی. تمام مطالب لازم برای 8 دقیقه دوم رو هم گفتم و امیدوارم که واسه سوالی نمونده باشه. از اینجا به بعد روی اجرای تمرین تمرکز میکنیم.
دقیقه آخره، واسه زدن یه تکرار بیشتر تلاش کن. استراحت. خیلی به تموم کردن پنج راند نزدیک بودم، اما متاسفانه راند پنجم تموم نشد و تونستم که 16 تکرار از 18 تکرار سیتاپ رو اجرا کنم. دوباره یک دقیقه استراحت میکنیم و این سری هر دو تا 8 دقیقه رو دوباره از اول تکرار میکنیم و سعی میکنیم که به رکورد قبلی خودمون برسیم یا بتونیم بشکنیمشون. کم کم آماده شروع تمرین میشیم. Just a boy, Christmas brought so much joy. Couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember. Then I became a man, lost sight of who I am. But right in front of me was the joy, and I turn back to a boy. The answer.
10 ثانیه آخره، واسه زدن یه تکرار بیشتر تلاش کن. استراحت. تو سری دوم تونستم رکورد خودم رو بشکنم، یعنی 5 راند رو تموم کردم و از راند ششم 6 تکرار دمبل اسنچ رو زدم و در ادامه تونستم 3 تکرار هند پوشاپم اجرا کنم. هدفم همین بود که رکوردم از راند قبلی کمتر نشه که بهش رسیدم. شما چی؟ هدفی که واسه خودتون گذاشتین زدین؟ این آخرین استراحتمونه و آماده شروع آخرین پارت تمرین میشیم، پس همه ی انرژیت رو واسه این 8 دقیقه بذار. کم کم آماده شروع تمرین میشیم.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed. And then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy. And I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel, I think they want me to settle. There's nobody on my level, they think that work is too stressful. I think that work is essential, the grind is all in your mental. I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages. 5-10 year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious. And if you ain't, get the fuck out of my way then. Got one life, I won't regret it. I will fight until I get it. I'll look back one day from heaven and say, damn, I learned some lessons. And say, damn, I had no questions. I had fun in every second and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't. 10 ثانیه آخره، واسه زدن یه تکرار بیشتر تلاش کن. تمرین تموم شد، خسته نباشی. توی این پارت هم دوباره تونستم رکورد قبلیمو بزنم و 5 راند رو تموم کردم و همینطور تونستم از راند 6ام 6 تکرار تیپم رو هم تکمیل کنم. شما هم حتما رکورداتون رو واسم بنویسید. امیدوارم که از انجام این تمرین لذت برده باشی. ممنون میشم اگه ویدیو رو لایک کنی یا واسم کامنت بذاری یا این ویدیو رو واسه دوستاتم بفرستی و با هم دیگه این تمرین رو انجام بدیم. تا تمرینات بعدی، خدا نگهدار. Thank you.